برگر مرغ درست کنم. 600 گرم چرخ‌کرده مرغ داریم برای 4 تا برگر. پیاز خرد شده، جعفری خرد شده، فلفل دلمری خرد شده، آرد نون، سس تند و ادویه خودم که ترکیباتش رو تو کپشن براتون می‌نویسم. پیاز نسبتاً کوچیک برای 600 گرم بسته. 3 قاشق غذاخوری تقریبا میشه. 2 قاشق جعفری خرد شده و 3 قاشق فلفل دلمه که میشه 1/4 فلفل دلمه. یه قاشق پودر آرد نون، یه قاشق سرخالی فلفل تند، یه قاشق خوب ورزش بدیم تا کاملا یه دست بشه. ملاتمون رو با افزودنیاش کامل ورز دادم و یه دست شد. بعد یک ساعتی بمونه توی یخچال. بهتر یک کیسه روش بکشین که اصلا هوا نداشته باشه و درشو ببریم. مرغمون یه ساعتی استراحت کرده. پنیر چدار داریم و گودا، بیبی کرات و سیب زمینی، گوجه فرنگی و پیاز. خب حدود 180-85 گرم هر برگرمون اندازش خواهد. برای سس برگرمون مایونز ساده، کم سرکه سی، سس چیلی، سس باربیکیو. برای مزه‌دار کردن سایدمون روغن زیتون میخوایم، یکم طرخون خشک میزنیم. روغن میزنیم و خب نونمون رو یکم کره بهش میزنیم که توستش کنیم. برای کف برگرمون از این سس میزنیم. صدای قرچ قرچش میشه این توست شده. زیر برگرمون پیاز میذاریم. پنیرمون رو آب میکنیم، پنیر گودا.